بهزاد بلور به شبکه منوتو پیوست. بهزاد بلور در لایو یوتیوب منوتو رسما اعلام کرد قصد داره با شبکه منوتو همکاری کنه. همونطور که میدونید شبکه منوتو اعلام کرده که به زودی پخش ماهواره‌ای برنامه‌هاشو در ایران از سر میگیره و در تلاشه که قوی‌تر از گذشته فعالیت کنه و افراد جدیدی دارن به تیم منوتو اضافه میشن. این ویدیو رو با موضوع همکاری بهزاد بلور با شبکه منوتو براتون آماده کردیم. با ما همراه باشید. اما قبل از هر چیز تا یادتون نرفته لطفاً برای حمایت از ما ویدیو رو لایک کنید و برای دوستانتون هم ارسال کنید که بیشتر دیده بشه. اگر هم هنوز عضو کانال نشدید با زدن دکمه سابسکرایب به ما بپیوندید. زنگوله کنارش هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما زودتر با خبر بشید. کسری احمدی توی لایو منوتو گفت ما قراره که در ادامه کار منوتو با بهزاد بلور یه سری همکاری هایی داشته باشیم و جلسه داشتیم در مورد جشن‌های ایران باستان و امروز هم چله تابستونه که بهش میگن چله تموز و از بهزاد بلور پرسید 33 سال توی تلویزیون BBC فارسی کار میکردی. طبیعیه که یه نفر بخواد بعد از 33 سال از یه تلویزیونی خارج بشه، اما به یک باره پستی در اینستاگرام گذاشتی و گفتی این جدایی به دلخواه من نبوده و به اجبار بوده و خیلی هم دلخور بودی. اگه امکان داره درباره علت جدایی از BBC برامون توضیح بده و اینکه چرا دلخور بودی از این مجموعه. بدرود BBC. بهزاد در جواب گفت شاید اون موقع فرق میکرد. به هر حال تازه این اتفاق افتاده بود و به من برخورده بود. ولی اگه من خیلی خلاصه در چند کلمه بخوام توضیح بدم، یه سری اتفاقاتی افتاد که من فکر میکردم به خاطر اونها من نباید از اونجا بیام بیرون. من هنوز خیلی کار داشتم و دوران بسیار سختی بود. الان دارم یه بهزاد جدید رو میسازم. شاید نیاز بود که من این رنج رو ببرم. مثل نوزاد وقتی که از شکم مادر بیرون میاد اولین کاری که میکنه جیغ میکشه. منم اون جیغ رو کشیدم. چون که اونجا من هم غذا میخوردم هم نفس میکشیدم و ترک کردنش سخت بود. ولی الان روی پای خودم ایستادم و قرار بزرگ بشم و ریشه بدم. جدایی من از BBC از یک اتفاق شروع شد و در اصل مثل یک تعارف بود. من شوخی کردم اما جدی شد. بعد گفتم نمیخوام اما اونها گفتن نمیشه. در واقع من به شوخی گفتم میخوام برم. نمیخواستم از BBC برم اما خب تلویزیون BBC فارسی جدی گرفت و گفت دیگه نمیشه و باید بری و به هر حال از BBC فارسی جدا شدم. من توی این 33 سال فعالیتم خیلی دوره ها رو دیدم و از اولین روزی که با BBC بودم با پیامگیر و نامه با مردم بودم. برام جالبه که دقت مردم خیلی پایین اومده و بیشتر وقتا میگن من توی منوتو بودم. حتی عصبانی هم میشن میگن ما تو رو توی منوتو دیدیم. شاید به خاطر برنامه‌های نوروزی باشه، ولی نمیدونم چرا مردم فکر میکنن یه همچین چیزی نمیتونه برای BBC باشه. باید مال منوتو باشه. حتی گل روی کلاه من رو پر میبینن. به خاطر اینه که میزان دقت مردم کم شده و این نشون میده که جامعه نیاز داره اون هویتش رو پیدا کنه. کسری در ادامه گفت بهزاد تو پیشکسوت رسانه فارسی زبان هستی. امیدوارم توی مسیری که هستی موفق باشی و خوشحالم که قراره با هم همکاری کنیم. دوستانی هم که فکر میکردن توی منوتو بودی حالا میتونن برنامه‌هاتو توی منوتو ببینن. بهزاد با شوخی گفت حالا همونا میان میگن دیدی گفتیم توی منوتو بودی؟ به هر حال این الان در حد حرفه اما خیلی دوست دارم که با منوتو همکاری داشته باشم. بدرود BBC. بعد از 33 سال نه از روی خواست قلبی بلکه از روی اجبار، حالا بماند داستان. چند ماه پیش بهزاد بلور در پیج اینستاگرامش اعلام کرد بدرود BBC. بعد از 33 سال نه از روی خواست قلبی بلکه از روی اجبار. حالا بماند که داستان چیه. من نزدیک به 16 برنامه دارم از قبرس تا کانادا. موسیقی ها و فرهنگ های گم شده که باید ببینید. دیگه من موندم و شما شبکه‌ای در کار نیست. ببینیم چی کار میکنیم در یک سال آینده و سالهای آینده‌ای که پیش رو داریم. و در پاسخ به کاربران گفت همه فکر میکنن کار من ساده و تفریحیه. حالا نوبت اوناست که بیان جای من. همیشه همین جوری بوده و مدیریت هم همیشه میخواست همکاران دیگه ذوق‌ها و سلیقه‌هاشون رو به مردم نشون بدن.
چند بار کنار زده شدم ولی چاره ای نبود جز برگشتنم. فعلا که مردم هوای تازه میخوان نه دود کباب. نمیخواستم برم، منو دوره کردن. رویای مدیران BBC این بود که جای دیگران باز بشه و الان اون اتفاق افتاد. بهزاد بلور یا بلور فروشان متولد سال 1344 در تهران از روزنامه نگاران ارشد BBC فارسی که از سال 69 از تهیه کنندگان برنامه بلور بنفشه و فارغ التحصیل فوق دیپلم تزیینات داخلی در انگلستانه. خانواده‌اش از کارآفرینان مشهور ایرانی هستند که بانک صادرات رو تأسیس کردند و بعد کارخونه بلور و تولید فولاد رو راه انداختند. از طرف مادری به عباس میرزای قاجار و از طرف پدری به وارد کننده کارخونه بلور ایران یعنی محمد حسن بلور فروشان منسوب میشه. از همون سن کم عاشق هنر بوده. وقتی 15 سالش بود موفق به دریافت جایزه ملی هنرهای زیبای دبیرستانهای ایران شد و وقتی تار رو توی تلویزیون دید عاشق موسیقی سنتی ایرانی شد. اوایل دهه 60 بعد از انقلاب پدرش اونو به انگلستان فرستاد، اما خودش گفته که فرار کردن. اونجا به کمک عشق دوران نوجوانیش سپیده به دانشگاه رفت و به خاطر مهارت توی نقاشی بدون آزمون ورودی پذیرفته شد. اما فقط تا فوق دیپلم ادامه داد و بعد به طراحی مد و طراحی داخلی و نقاشی‌های دیواری هنری روی آورد. سال 1371 با دختری به اسم مهتاب که از عوامل رادیو BBC بود آشنا شد و برای مصاحبه به این شبکه رفت و بعد با تشویق باقر معین رئیس بخش فارسی BBC به تیم خبری هنری شبکه ملحق شد. کارش رو در برنامه روز هفتم، برنامه شگفتی ها و برنامه ترانه های درخواستی غربی شروع کرد. برنامه‌های جوانان و موسیقی از برنامه‌هایی بود که بهزاد بلور با اونها همکاری کرد و با ورودش به بخش فارسی فرهنگ روز ایران رو با برنامه‌های رادیو برای ایران و افغانستان به ارمغان آورد. بهزاد بلور توی گروه‌های متعددی نوازندگی می‌کرده و ستار رو نزد استاد جلال زلفنون یاد گرفت و بعد به نواختن تنبور و چگور روی آورد و وقتی ایران رو ترک کرد در لندن گروه‌های موسیقی تشکیل داد. استعدادی که بهزاد بلور توی موسیقی داشت باعث شد که یه شرکت بین‌المللی به نام تاچ باهاش قرارداد ببنده و آلبوم میش رو منتشر کرد. همون دورانی که توی لندن بود بعد از دانشگاه وارد کار دیزاین شد و کارگاه لباس خودش رو راه انداخت. اونقدر توی همون مدت موفق بود که تا ژاپن آوازه طراحی‌هاش پیچید و لباس‌هایی که خودش طراحی کرده بود و صادر می‌کرد و 6 سال از همین طریق درآمد داشت.